سلام به کانال یوتیوب کتابکست خوش اومدین. اینجا هر هفته بخشی از یک کتاب براتون میخونم و شما اگه مایل باشین به اون گوش میدین. خب امروز قراره که یه قسمتی از کتاب ثروتمندترین مرد بابل اثر جورج ساموئل کلاسون رو براتون بخونم. خب بریم سراغ داستان. مردی در آرزوی طلا. بنسیر عرابه ساز بابلی کاملا ناامید شده بود. او روی صندلی خود نشسته بود و از روی دیوار کوتاهی که ملکش را محصور کرده بود با ناراحتی به خانه محقر و کارگاه کنار آن خیره شده بود که عرابه نیمه کامل در آن قرار داشت. همسرش دائم در حوالی کارگاه دیده میشد و نگاه‌های پنهانی او به بنسیر یادآور آن بود که کیسه غذا خالی است و باید به سر کارش برگردد و عرابه نیمه کار را به اتمام برساند. و بعد از کارهای مشقتبار، صیقل دادن، رنگ کردن و محکم کردن چرم دور لبه‌های چرخ، آن را برای تحویل مشتری ثروتمندش آماده کند تا بتواند دستمزدش را بگیرد. با این حال بدن فربه و عضلانی‌اش بی حرکت کنار دیوار نشسته بود. ذهن کندش برای یافتن راه حل مشکلی که بی پاسخ مانده بود در تقلا بود. آفتاب داغ استوایی که برای دره واقع در فرات کاملا پدیده‌های معمولی بود بی‌رحمانه بر او میتابید. قطره‌های عرق روی بدنش سرازیر بودند و روی دستمال گردن پشمی روی سینه میچکیدند. آن سوی خانه‌اش دیوارهای بلند بالکنداری دیده میشد که کاخ پادشاه را پوشانده بود. در آن حوالی برج رنگی معبد بل واقع شده بود. در سایه آن شکوه و جلال خانه ساده او و چند خانه دیگر که بسیار محقر بودند به چشم می‌خورد. بابل اینگونه شهری بود، ترکیبی از شکوه و فقر، ثروت خیره کننده و فقر بیپایان که اهالی آن بی هیچ طرح و نظارتی در میان دیوارهای محافظ شهر کنار یکدیگر زندگی می‌کردند. پشت سرش در آن شهر بزرگ می‌توانست صدای عرابه‌های پرسر و صدای ثروتمندان را بشنود که تاجران را حمل می‌کرد و سکوت شهر را می‌شکستند و همزمان گدایان پابرهنه را ببیند. حتی ثروتمندان هم مجبور بودند راه را برای بردگان حمل کننده آب باز کنند، چرا که آن بردگان بودند که به دستور پادشاه ظرف‌های بزرگ ساخته شده از پوست بز را برای آبیاری باغ‌های او حمل می‌کردند. بنسیر چنان غرق در افکار و مشکل خود بود که هیاهو و سر و صدای شهر را نمی‌شنید. ناگهان صدای غیرمنتظر سیم‌های چنگی آشنا او را از فکر خیال درآورد. او برگشت و به کوبا، چهره آشنا، خندان، حساس و دوست صمیمی آهنگسازش نگاه کرد. کوبا با احترام و تعظیم ویژه شروع به سخن کرد. خدایان سخاوتمندانه به تو رحم عطا فرمایند دوست خوب من. با وجود این به نظر می رسید آنان آنقدر در مقابل تو سخاوتمند بودند که نیاز نیست زحمتی بکشی. من برای بخت و اقبال تو خوشحالم و حتی با تو در این شادی شریکم. خداوند رو شکر کن که جیبت به خاطر کار خوبی که در کارگاه داری پر است. پس به من 2 سکه ناقابل برای ضیافت امشب قرض بده. نگران نباش، حتما به تو پس خواهم داد. بنسیر با ناراحتی پاسخ داد: من اگر 2 سکه داشتم آن را به هیچ کسی قرض نمی‌دادم، حتی به تو صمیمی‌ترین دوستم، چرا که آن همه سرمایه و اقبال من بود و هیچ فردی همه بخت و اقبال خود را حتی به نزدیکترین دوستش قرض نمی‌دهد. بابا با شگفتی بسیار فریاد زد: چی؟ تو حتی 1 سکه هم در جیبت نداری؟ آن وقت با چنین آسودگی کنار دیوار نشسته ای؟ چرا آن عرابه را کامل نمی‌سازی؟ پس چطور می‌خواهی برای مهمانی امشب آماده شوی؟ چه اتفاقی برای تو افتاده؟ پس آن نیروی تمام نشدنیت چه شده؟ چیزی تو را پریشان و اذیت کرده است؟ آیا خدایان بر تو عذابی وارد کردند؟ بنسیر حرف او را تایید کرد. شاید عذابی از سمت خدایان باشد. همه چیز از یک رویا شروع شد. یک رویایی بی‌معنی که در آن من مردی ثروتمند و پردرآمد بودم که از کمربندم یک کیسه شکیل پرپول آویزان بود. آنقدر سکه داشتم که با سخاوت و آسودگی آنها را به فقرا می‌بخشیدم. نقره‌هایی داشتم که با آنها می‌توانستم برای همسرم زر و زیور و هر آنچه برای خود می‌خواستم بخرم. آنقدر طلا داشتم که آینده‌ام را تضمین می‌کرد و بی هیچ دلهره‌ای نقره‌هایم را خرج می‌کردم. احساس رضایتمندی خوبی در من بود.
تو دیگر من را دوست زحمتکش خود نمی‌شناختی. حتی همسرم را نیز به دلیل نداشتن چین و چروک روی صورتش و درخشش و شادابی چهرهش را نمی‌شناختی. او برای بار دیگر همان دوشیزه خندان اوایل ازدواجمان بود. کوبا گفت چه رویای شیرینی، اما چرا با چنین رویای دلپذیری تو مانند یک مجسمه غمزده به دیوار تکیه داده ای؟ واقعا چرا؟ چون هنگامی که از رویا برخاستم و متوجه جیب خالی خود شدم، احساس طغیان سراسر وجودم را فرا گرفت. بیا با هم درباره آن صحبت کنیم. همانطور که ملاوانان این کار را می کنند. ما دوتایی در یک قایق در حال حرکت هستیم. وقتی کودک بودیم هر دو با هم پیشه کشیش می رفتیم تا حکمت بیاموزیم و هنگامی که به جوانی رسیدیم با هم دوران خوشی داشتیم و هنگامی که بزرگتر شدیم برای همدیگر دوستان صمیمی بودیم و به نوبه خودمان انسان‌هایی رضایتمند بودیم. از کار زیاد خسته نمی شدیم و بی دغدغه و آزاد درآمدمان را خرج می کردیم. در سالهایی که گذشت پول زیادی به دست آوردیم. با وجود این، با اینکه می دانیم چه لذت‌هایی از ثروت حاصل می شود، باید آرزوی آن را داشته باشیم. ای بابا، آیا ما از یک گوسفند لال بیشتر هستیم؟ ما در ثروتمندترین شهر جهان زندگی می کنیم. جهانگردها می گویند شهری به ثروتمندی شهر ما نیست. ثروت این شهر زبان زده است، اما ما خودمان از آن بهره‌ای نبرده‌ایم. بعد از نصف عمر تلاش و مشقت بسیار، صمیمی‌ترین دوست من جیبش خالی است و از من برای ضیافت امشب طلب 2 سکه ناقابل می‌کند. آن وقت من چه جوابش را می‌دهم؟ به نظرت می‌گویم بیا این کیسه پول من، با خوشحالی پولهایم را با تو تقسیم می‌کنم؟ نه، من این کار را نمی‌کنم. در عوض می‌گویم که جیب من مثل جیب تو خالی است. به نظرت مشکل از کجاست؟ چرا ما نمی‌توانیم صاحب طلا و نقره باشیم؟ بیشتر از مقدار کافی برای خرج غذا و لباس جمع کنیم. بنسیر ادامه داد: بچه‌های ما را در نظر بگیر. به نظرت آنها هم راه پدرانشان را ادامه نمی‌دهند؟ احتمالاً آنها و خانواده‌هایشان و فرزندانشان و خانواده فرزندانشان هم مثل ما در یک شهر ثروتمند و مملو از گنجینه زندگی می‌کنند، ولی مجبورند به یک ضیافت ساده با جرعه‌های شیر ترشیده و بوز و شوربا دلخوش کنند. کوبا که کاملا گیج شده بود گفت: هرگز در تمام سالهای دوستیمان اینگونه صحبت نکرده بودی بنسیر. به خاطر اینکه در تمام سالهایی که گذشت اینگونه فکر نکرده بودم. همیشه از کله سحر تا دیر وقت کار می‌کردم تا بتوانم بهترین عرابه‌های این شهر را بسازم و خالصانه امیدوار بودم یک روز خدایان اجر زحمت‌های ارزشمند من را بدهند و موفقیتی بزرگ نصیب من کنند. کاری که هیچ وقت نکردند. به خاطر همین غمگین و آزرده خاطر هستم و سرانجام متوجه شدم هیچ وقت هم این کار را نخواهند کرد. آرزو دارم صاحب زمین و گله‌های بزرگی باشم و لباس‌های خوب بپوشم و جیب پرپول داشته باشم. دوست دارم برای به دست آوردن اینها تمام تلاشم رو بکنم. از تمام قدرتی که در بدن دارم، تمام مهارتی که در دستانم دارم و تمام قدرتی که در ذهن دارم استفاده کنم. اما امیدوارم پاداش تمام تلاشایم رو بگیرم. چه اتفاقی برای ما افتاده؟ دوباره از تو میپرسم. چرا نمیتوانیم مثل آنهایی که رفاه و آرامش رو با طلاهایشان میخرند خوشبخت باشیم؟ خب بچه‌ها، مرسی که تا اینجا با من همراه بودید. امیدوارم که تا اینجا این کتاب رو دوست داشته باشید. اگه میخواین که پارت های بعدی از این کتابم منتشر بشه، چنل رو سابسکرایب کنید، لایک و شیر یادتون نره. راستی تو کامنت ها به هم بگین که به نظرتون ادامه قصه چطور پیش میره. دوستتون دارم و خدا نگهدار.